در حال تست یک اویل پرشر سویچ هستیم و میخوایم اون رو با کپسول گاز تست کنیم. در حالت عادی تیغه L به M وصله و 120 ثانیه به ما اجازه میده که مدار رو برقرار کنیم. اگه طی این زمان اختلاف فشار بین اویل پمپ و فشار ساکشن برقرار شد که این 120 ثانیه طی میشه و تیغه L و M برقرار میمونه. اما اگه ایراد تو سیستم باشه و اختلاف فشاری نباشه بین اویل پمپ و ساکشن، تیغه L و M باز میشه بعد از برقدار شدن سیستم و روشن شدن المنتی که در نظر گرفتن و باعث باز شدن کلید حرارتی بیمتال میشه. و ما اینجا الان اینو با یک کپسول گاز میخوایم تست کنیم. و این سویچ اختلاف فشاری هست که سویچی هست که عملکرد رو بر اساس اختلاف فشار میگیره و میبینیم که با بالا رفتن فشار این سویچ قطع میشه و این سویچیه که برق المنت رو قطع میکنه. یعنی اگه اختلاف فشار برسه به حد تنظیم شده، هیتری که در مدار تعبیه شده از خط خارج میشه و اگه اختلاف فشار نرسه به حد تنظیم شده، این سویچ همچنان وصله و هیتری که در نظر گرفته شده همچنان روشن میمونه و باعث قطع شدن مدار فرمان ما میشه. مدار داخل کلید کنترل فشار روغن شامل دو جزء اصلیه. یک جزء اون که قسمت مدار فرمان ما هست شامل تیغه L و M هست که در حقیقت فقط یک کلید هست و این کلید در حالت عادی نورمالی کلوز یا بسته هست. این کلید تأثیر میگیره از یه المنت حرارتی که اگه المنت حرارتی به فاصله 120 ثانیه روشن بمونه باعث قطع شدن این کلید میشه و اگر این هیتر قطع بشه باعث میشه که مدار کنترل ما یا مدار فرمان ما همچنان تو خط بمونه و عاملی که اثر میذاره روی المنت ما کلید کنترل فشار هست که تابع فشار ساکشن یا کارتل کمپرسور و فشار اویل پمپ هست. زمانی که دستگاه ما برقدار میشه یا توی مدار من توضیح بدم، زمانی که ما کنتاکتور کمپرسور رو برقدار میکنیم، همزمان با اون باید برق رو برسونیم به پایه های 220 و 0 کلید کنترل فشار روغن. از اون زمان هیتر ما روشن میشه و در حقیقت اون تایمر 120 ثانیه شروع به کار میکنه. اگه تو این فاصله اویل پمپ ما فشار لازم رو ساخت و این فشار تأمین شد، این کلید اختلاف فشار تبدیل به نورمالی اوپن میشه و برق هیتر قطع میشه. زمانی که برق هیتر قطع بشه دیگه کلید بیمتال ما از خط خارج نمیشه و همچنان تو سرویس میمونه و کنتاکت L و M ما که در مسیر اصلی کنتاکتور هست همچنان تو سرویس میمونه. اما اگر به علت کارکرد نادرست اویل پمپ فشار لازم که معمولاً 1.5 تا 2 بار هست تأمین نشه، این کلید همچنان وصل باقی میمونه و اگه وصل بمونه برق هیتر قطع نخواهد شد و هیتر مدار و این قسمت رو گرم میکنه و باعث میشه که کلید بیمتالی ما قطع بشه و وقتی این کلید قطع بشه تیغه L به M باز میشه که اینجا نشون داده میشه و وقتی تیغه L به M باز بشه مدار اصلی ما از یه طرف قطع میشه و باعث میشه کمپرسور از سرویس خارج بشه و همچنین خود کلید فشار روغن هم از خط خارج بشه و المنت اون بیش از حد گرم نشه. و نکته مهمی که هست در این مدار اینه که ما حتما برق هیتر کلید فشار روغن رو از خروجی تیغه L و M بدیم، نه از بالا که این سبب سوختن خود هیتر بشه. یعنی همزمان با روشن شدن کنتاکتور کمپرسور
خود کلید کنترل فشار روغن هم بردار بشه. خب حالا یه سوال، اگه من بیام الان از اینجا سیم رو بکشم چه اتفاقی میفته از بالای LVM که اشتباه میشه؟ خیلی وقتا دیدیم این کارو میکنن. اگر ما بیایم این کار رو انجام بدیم و برق کلید کنترل فشار روغن رو از بالای تیغه LVM بدیم، باعث میشه که در صورت آسیب دیدن اویل پمپ ما و نتونه اون فشار لازم رو تامین کنه و قطع بشه، باعث میشه که کنتاکتور کمپرسور رو قطع کنه و کمپرسور از خط خارج بشه، کمپرسور آسیب نبینه، اما همچنان هیتر داخلی کلید کنترل فشار روغن روشن بمونه و بر اثر کارکرد زیاد باعث سوخته شدن هیتر و آسیب به اویل پرشر سویچ میشه. اینجا هیتر داخل کلید فشار روغن رو میبینیم و در این قسمت که فشار ساکشن و فشار اویل پمپ هست هم سویچ مربوط به اختلاف فشار رو میبینیم که این سویچ به صورت سری با این هیتر بسته میشه و زمانی که اختلاف فشار ما برسه به حد لازم، این سویچ باعث قطع شدن هیتر میشه و زمانی که هیتر قطع بشه کنتاکت LVM همچنان تو سرویس میمونه. اما اگه هیتر بنا به دلایلی و ناکارآمدی سیستم همچنان روشن بمونه و تو خط بمونه، باعث میشه که این کلید LVM از خط خارج بشه و اساس کار این سیستم عملکرد هیتره. مال کنتاکتور باز میشه و دیگه نمیذاره به هیتر برسه. اون آره. اما اگر نه تو این حالت میدونم، اگر به جای اینکه از نورمالی اوپن کمپرسور گرفته بشه، مستقیم بدون اینکه از نورمالی اوپن گرفته بشه اینو وصل کنن قبل از نورمالی اوپن، اینو وصلش کنن اینجا. اصلا این نیست، یه جای این نیست، مستقیم وصل کنن، این آسیب میزنه. اما اگه از اونم بگیرن، خود اونم که قطع بشه باعث میشه که بقیه اینم قطع بشه. آفرین. این خیلی بستگی داره به نوع بسته شدن مدار. دقیقاً. اما نرمال و بهتر اینه که از خود خروجی تیغه M گرفته بشه. آره. و جهت اطمینان بیشتر از تیغه باز کنتاکتور کمپرسور استفاده بشه تو این مسیر که این تضمین میکنه و ضریب اطمینان مدار رو میبره بالا. و حالا جهت اطمینان بیشتر به توصیه کارخونه سازنده بهتر اینه که این نقطه از خروجی کنتاکتور گرفته بشه، خروجی پاور که این ضریب اطمینان رو 100% میبره بالا. یعنی ما اینجا اگر کنتاکتوری داریم برق کلید کنترل فشار روغن رو از این نقطه بگیریم بهش بدیم، از خروجی پاور کنتاکتور بگیریم که ضریب اطمینان رو میبره بالا. به چه علت؟ به علت اینی که ممکنه تو مدار به مرور ناکارآمدی تو تیغه‌های کلید کنترل، کلید اکسیلری کنتاکت داشته باشیم، یعنی کلیدهای نورمال اوپن یا کلوز. اینا ممکنه دوچار ایراد بشن، اما معمولا کنتاکتور دوچار ایراد نمیشه طبق نقشه خود دانفوس و شرکت‌های سازنده.